سلام. تو این قسمت گشت مشت اومدیم شهر فلورانس در ایتالیا. اینجا میدون سینیوریاست. هر مجسمه یه داستان هیجان انگیز داره. وقتی میری تو میدون هم زیبایی و هنر میبینی، هم رد پای اون تاریخ خشن و خونین دوره رنسانس. شهر همچنین شاهد اعدام‌ها و شکنجه‌های عمومی زیادی هم بوده. با ما همراه شو تا چند دقیقه در فلورانس بچرخیم و از داستانش براتون تعریف کنیم. اگه عاشق سفر، تاریخ و هنر هستی همین الان کانال رو سابسکرایب کن تا هیچ ولاگی رو از دست ندید. الان میدون سینیوریا هستیم. اینجا مثل یه موزه باز در دل شهره. هر مجسمه یه داستان هیجان انگیز داره. وقتی میری میدون سینیوریا هم زیبایی و هنر رو میبینی، هم رد پای اون تاریخ خشن و خونین دوره رنسانس. شهر همچنین شاهد اعدام‌ها و شکنجه‌های عمومی زیادی هم بوده. مشهورترینش اعدام ساوونارلا، یک کشیش اصلاح طلب که وسط میدون آتیش زده شد. موضوع قطع کردن سر هم خیلی توی فرهنگ نمادینشون حضور داشت. مثلا مجسمه پرسیوس با سر مدوسا رو ببین. داستانش از افسانه یونانیه که پرسیوس بعد سر ماردار ترسناک مدوسا رو قطع کنه تا مردم رو نجات بده. این مجسمه نماد شجاعت، فداکاری و پیروزی عقل بر ترسه. مجسمه های شیرهای سنگی هم هستن که از شهر محافظت میکنن. در دوره رنسانس هر وقت خطری حس میشد توی همین میدون که قلب سیاسی شهر بود، مجسمه یا نمایش‌هایی میذاشتن که پیام قدرت و هشدار داشته باشه. مثلا یکی از مهماش مجسمه دیوید اثر میکلانژ بود که نماد قدرت و استقلال فلورانس بود. مجسمه‌ای که الان توی میدون میبینی کپی دیویده و اصلش توی گالری آکادمیا نگهداری میشه. برای رفتن به گالری بعد از قبل بلیط رزرو کرده باشی یا خیلی خوششانس باشی که اون روز رات بدن. ولی خب ما با توجه به وقت کمی که داشتیم ترجیح دادیم توی شهر بگردیم. اینجا هرکول و کاکوس رو میبینیم. کاکوس یه غول وحشی و ترسناک بود که مردم رو تهدید میکرد و هرکول با قدرت و شجاعتشون رو شکست میده. بعد میرسیم به چشمه نپتون، خدای دریاها، که یادآور قدرت دریایی فلورانس در رنسانس و ارتباط شهر با آب و تجارت بوده. اینجا توی میدون سینیوریا همیشه مجسمه پادشاه و قهرمان‌ها رو دیدیم، اما حالا یه چیز متفاوت اومده. این مجسمه غول‌پیکر که هیچ شخصیت خاصی رو نشون نمیده و پشتش به همه مجسمه‌هاست و یه گوشی موبایل هم حتی دستشه، اثر هنرمند انگلیسی توماس پرایسه. اون میخواد بگه که ارزش فقط مال قهرمان‌ها نیست، آدمای عادی هم لایق دیده شدنن. این مجسمه از مارس تا سپتامبر 2025 در اینجا قرار میگیره. اینم مجسمه دوک فلورانس که در 17 سالگی بهش این لقب رو دادن. چند دهه بعد پاپ بهش لقب بزرگ دوک توسکانی رو داد. این مجسمه رو در سال 1594 در این میدون نصب کردن. پونت وچیو قدیمی‌ترین پل فلورانس محسوب میشه و روی رودخونه آرنو ساخته شده. رودخونه آرنو قلب فلورانس و یکی از مشهورترین رودهای ایتالیا است. از کوههای توسکانی شروع میشه و به دریای لیگوریا میریزه. سال 1966 بدترین سیل اتفاق میافته. حدود 6 متر آب وارد شهر میشه و به کتابخونه‌ها، موزه‌ها و آثار هنری آسیب جدی وارد میشه و مرمت اون سالها طول میکشه. اینجا پیازا دلا ریپوبلیکا یکی از مهمترین و پر جنب و جوش‌ترین میدون‌های شهره. قبلا بازار محله یهودی‌ها بود و تا قرن 19 وضعیتش خیلی شلوغ و خطرناک و به خاطر فقر و زندگی سخت مردم غم‌انگیز بود. بعداً تحت پروژه بازسازی شهری قرار گرفت و امروزه یکی از مرکزهای مدرن و خیلی لوکس شهر محسوب میشه و پر شده از مغازه‌های برند.
تو ایتالیا یه چیزی که خیلی به چشم میاد اینه که همه پنجره‌هاشون کرکرهای چوبی داره. هم خیلی قشنگه هم کاربردیه، چون هم جلوی نور شدید آفتابو میگیره، هم خونه رو خنک نگه میداره، همین که حریم خصوصی میده. یه رستوران هم به اسم تهران دیدیم که بسته بود. آخ این ژلاتوه، بستنی ایتالیایی. از بستنی معمولی سبک‌تر، نرم‌تره، شیرینیش کمتره، طعمش هم طبیعی‌تره. معمولاً هم با شیر درست میکننش، نه با خامه زیاد. فهمیدیم نویسنده داستان پینوکیو هم توی شهر فلورانس به دنیا اومده. شبش رفتیم یه رستوران تو همون میدون سینیوریا، چون فلورانس به خاطر استیکا، فوکاچا و پیتزاش معروفه و خب پیتزا و فوکاچا رو زیاد خورده بودیم. من استیک گرفتم، نیکی هم یه غذای با گوشت گاو گرفت. راستش اسمش یادمون نیست. موقع سفارش گرفتن از من پرسیدن استیک تو میدیوم میخوای یا ریر؟ من گفتم ولدان و مثل اینکه خیلی زشته اینو بگی، ولی خب واقعا من گوشت خام دوست ندارم، ولی به خاطر اینکه بی احترامی نکرده باشم گفتم میدیوم و خب خوب بود. عالی نه ولی خوب بود. به ما که خیلی خوش گذشت. امیدوارم از ویدیومون خوشتون اومده باشه. ما رو سابسکرایب کنین و با لایک و کامنتاتون بهمون انرژی بدین. قسمت بعدی میریم پیزا. تا ویدیو بعدی خدافظ. مشت. بچه‌ها ما اومدیم پمپ بنزین که ماشینو بنزین بزنیم توی فلورانس. بعد دوستان به جای بنزین دیزل ریختن. بعضی ما رو گول زدن. کی فهمیدین که اشتباه زدین؟ تقریبا 20 لیتر این. برای 20 لیتر فهمیدیم که اشتباهه. لوله هم تو سوراخ نمیرم. لوله‌اش تو سوراخ نمیرم. باید اینو میزدیم، اینو زدیم 20 اون لیتر. موقع شک کردیم که هر چی فشار میدادیم لوله نمیرفت تو سوراخ. حالا موندگار شدیم اینجا، وایستیم تا ببینیم کسی میاد کمک. پشتمون هم این آقا اومده، فکر کرده میتونه بره. توی کانادا دیزل یعنی بنزین، ولی توی ایتالیا اینجوری نیست. برای همین گیج نشین اگه اومدین اینجا. ایران دیزل یعنی بنزین، سوپر یعنی فیلم سوپر. اون اصلا یه چیز دیگه است تو ایران. چی من یه مسیج دیگه زدم یه آره ولی خب اینجا به جای بنزین بچه‌ها دیزل زدن توی ماشین و نمیتونیم حرکت کنیم. منتظریم که از کمپانی که ماشین رنت کردن بیان اینجا اینا رو بکشن بیرون، بنزین بزنن که بتونیم بریم، وگرنه از 3 هم باید ماشین رو پس میدادن و ساعت 4. و اینکه یک شنبه هم هست، احتمالاً همه جا کارشون تعطیله و هیچکی کار نمیکنه. حالا الان مثل اینکه باید جرثقیل بیاد ماشین رو ببره، نمیتونم بیان خالی کنن گازوئیل. و یه چیز عجیب تر اینه که اینجا بچه‌ها زدن 50 یورو پول و گفتن اندازه 30 یورو میخوام بگیرن بنزین بزنن، ولی پولی پس نمیده. اینجا بهتون یه رسید میده که مثلا زده بود 18 یورو ازش مونده با یه QR کد که مثلا دفعه بعدی که میاین اینجا بنزین بزنین اینو نشون میدین دیگه، به جای اینکه پول بدین از رو فیش مثلا پولشو پرداخت میکنین انگار.